یک شرکت بین‌المللی با هواپیماهای تمغه سسنای آمریکایی میان شهرهای دوشنبه و خوروغ تاجیکستان پرواز انجام دادن. شرکت پاکتک ماه قبل نمایندگیش را در تاجیکستان باز کرد. دیو چاپین رهبر نمایندگی شرکت در تاجیکستان تعیین شده است. دیمیتری دروژین مسئول شرکت روز 9 می در صحبت با رادیو آزادی گفت پرواز نخستین هواپیما میان دوشنبه خوروغ و خوروغ دوشنبه روز 21 می صورت میگیرد. دروژین این گفت هواپیما همگی 5 مسافر میبرد و پروازها طبق درخواست‌های پیشکی صورت میگیرند. حالا پروازها را تنها روز دوشنبه به نقشه گرفتیم، اما در صورت بیشتر شدن درخواست در روزهای دیگر نیز میتوانیم پرواز انجام بدهیم، گفت دروژین. این همصحبتی افزود بلیط هواپیما از 2000 تا 2200 سومانی قیمت خواهد داشت. عین زمان میان دوشنبه و خوروغ خط سیر منتظمی وجود ندارد. تنها شرکت توجیک ایر با جمع شدن شماره کافی مسافران توسط چرخبال می 8 میان دو شهر پرواز انجام میدهد. این چرخبال در یک وقت تا 20 مسافر را انتقال میدهد. از این قبل شرکت دولتی توجیک ایر توسط هواپیماهای ان 28 میان دوشنبه و خوروغ پرواز انجام میداد، اما ماه سپتامبر سال 2017 هنگام پرواز از فرودگاه خوروغ یک محرک هواپیمای ان 28 از کار ماند و هواپیما به فرودگاه برگشت. نرخ بلیط هواپیماهای توجیک ایر در این مسیر 680 سومانی معین شده بود. از دوشنبه تا مرکز ولایت بدخشان بیش از 500 کیلومتر راه است. از ترمینال مسافربرهای دوشنبه خوروغ نیز روز دهم ماشین بار میبرد و مسافر میکشاند، اما راننده ها به دلیل ویرانی و نشیبی‌های زیاد بعضا بین خود این راه را چول یا راه توکل هم میگویند. این راه بخصوص در ایام زمستان و اول بهار به سبب بارش زیاد برف و فرآمدن ترمه و سنگریزه مشکل می شود. ساکنان اساساً در چنین وقت برای رساندن خود از پایتخت به مرکز بدخشان و یا از خوروغ به دوشنبه از خدمات چرخبال ها استفاده می کنند.